سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت و دلگرمی ما لطفاً کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص به خاطر حریم شخصی تغییر کرده. بچه بودم و نادون به راههایی کشیده شده بودم که اگه عقل الانمو داشتم هیچ وقت به این مسیر پا نمیذاشتم. درد خنجر خوردن از کسی که همه اعتماد و اطمینان تو به پاش ریختی به این آسونی نیست. هرگز فکرشم نمیکردم این همه دردناک باشه. امیدوارم حالا که من تجربهش کردم و آسیبشو کشیدم هیچ کس چنین دردی رو تجربه نکنه. برای تجربه کردن این دردا زیادی بچه بودم. یه روز تو حیاط پدر بزرگم با بچه ها می‌دویدیم و بازی می‌کردیم. همه بچه ها دور هم جمع شده بودیم. اون روز مامان بزرگ نظری داشت و آش رشته نظری پخته بود. خانمای همسایم داشتن به مادر بزرگم کمک می‌کردن و ما بچه هم دور حوض تو حیاط با هم سرگرم بازی بودیم. همونطور که مشغول بازی بودیم یکی از بچه ها گفت بچه ها میایم قایم موشک بازی کنیم. یکی از بچه ها گفت من چشم میذارم، بقیه‌تون قایم شین. چشم گذاشت و بقیه‌مون مثل موش دنبال یه سوراخ برای قایم شدن میگشتیم. عذرا دخترمون دوید قسمت نظریا و پشت دیگه نظری قایم شد. غذا رو روی آتیش بال کرده بودن. خواهرمم رفت تا اونو پیدا کنه. وقتی که اونو پیدا کرد قصد فرار داشت. یه چوب بزرگ و بلندی که گوشه آتیش بود و برداشت و به سمت عذرا دوید که بترسوندش، اما تاثیر برعکس داشت. عذرا بدون اینکه چوب رو تو دستش ببینه به سمتش دوید. اون چوب یه قسمت از سرش نزدیک آتش بود و یه جورایی تبدیل به زغال شده بود. بدشانسی همون سر داغش هم خورد به گردنش و حسابی گردنش رو سوزون. هنوز که هنوزه و سالها از اون زمان گذشته صدای جیغ و فریاداش تو گوش و ذهنم مونده. جای سوختگی شبیه یه هلال ماه روی گردنش باقی موند. شایدم تمام مشکلات و ناراحتی های زنمون از اون اتفاق و از همون روز شروع شد. من فقط 4-5 سالم بود که اون اتفاق تلخ افتاد. از اون روز رابطه زنمو دیگه با هممون به هم ریخت. زنمو از همه کینه به دل گرفت و با مقصر و بی مقصر با همه بد شده بود. پشت سرمون دائم بدگویی میکرد و همه فکر و ذکرش این بود که همه خانواده رو به جون هم بندازه. هر طوری بود این مسئله گذشت و با وجود همه اون اتفاقا و دلخوریا رابطمون رو نگه داشتیم. رابطمون به هم نخورد. یعنی عموم نذاشت که رابطه خانواده به هم بخوره، چون اگه دست زنمون بود از همون روز از همون سوختگی سوء استفاده میکرد و با همه خانواده قطع رابطه میکرد. 3 سال بعد از اون روز و اون ماجرا، یه روز که عمو برای کارش میرفت شمال که جنس بخره و بیاره، تو راه تصادف کرد و فوت شد. ماشین سنگینشم که باهاش بار میبرد داغون شده آتیش گرفت. عملا دار و ندار و زحمات چند سالش به چند دقیقه آتیش گرفت و زغال شد و دود آسمون شد. چیزی برای خانواده‌اش باقی نموند. درد مرگش خیلی رو هممون اثر گذاشت و غم سنگینی بود برامون. هممونو داغون کرده بود. 4-5 ماهی گذشت و زمزمه هایی تو خونمون بود که کل جو خونه رو تحت تاثیر خودش قرار داده بود. همه از ازدواج زنمو حرف می زدن و می گفتن زنمو باید زن بابام بشه. انگار که زنموم خودش از خداش بود، چون اصلا مخالفتی با حرفاشون نمی کرد. بعد از چند وقتی که دید همه میگن اونم قبول کرد. تو خونمون جنگی به پا شده بود. خوب یادمه مامانم مثل روزی که خبر فوت پدر بزرگمو داده بودن جیغ میزد و موهاشو میکشید.
به بابامم میگفت اگه عقدش کنی باید قید من و بچه ها رو بزنی. البته مامانم خودش خوب میدونست که بابا برا ما هیچ اهمیتی قائل نیست، چون خیلی راحت به مامان گفت نمیخواد اینقدر کلی بازی در بیاری، هر کاری دلت میخواد بکنی بکن، من قراره همین امروز و فردا ببرم عقدش کنم. مامانم اولش باورش نمیشد که بابام به خاطر زن داداشش و بچه هاش از سر زن و بچه های خودش بگذره و ما رو ترک کنه. میگفت بابا یه حرف بیخود میزنه، هیچ کس بچه های خودشو که جگرگوشه هاشن رو پس نمیزنه و بره طوله های مردم و زیر پر و بالش بگیره. بابا ترجم اگر بره آخرش برمیگرده تو همین خونه و سر همین سفره. مامانم یه جورایی دلشو خوش کرده بود که بابام هرچی هم باشه و هر جا بره آخرش به خاطر بچه هاش هم شده برمیگرده و زندگیشو از هم نمیپاشه. ولی همش فکر و خیال باطل بود که مامان میکرد، چون با کمال ناباوری بابام تو همون روزا بود که رفت زنمو رو عفو کرد و شبم دستشو گرفت و آوردش تو خونه. اون شب برامون تبدیل به عزا شد. گریه و آه و جیغ مامانم تو کل خونه و کوچمون پیچیده بود. مامانم هرچی از دهنش در میومد بار زنمون میکرد. زنم و من با مامانم به جون هم افتادن و حسابی همدیگر رو کتک زدن. خواهرامم رفتن به طرفداری از مامانم و هر طوری بود زنمو بعد از زدن یک کتک مفصل از خونه بیرون کردن. بابا من پاشو لباساشو پوشید و دست زن جدیدشو گرفت و رفت خونه عمو. اون شب به ظاهر درگیریشون تموم شد، ولی خب من که بچه بودم نفهمیدم. همون شب قصه زندگی چندین و چند ساله پدر و مادرم هم با هم به سر رسید و تموم شد. مامان اون شب تا صبح گریه میکرد و چشم رو هم نذاشت، ولی ما بچه ها خیلی خسته بودیم و کم کم پلکامون سنگین شد و نفهمیدیم هر کدوممون چه موقع خوابمون برد. اما مامانم و خواهر بزرگم تا صبح پیش هم نشستن و از ناراحتی اشک میریختن. اول صبح بود که دیدم خواهر و مادرم همه وسایلمون رو جمع کردن و همه وسایل رو جلوی در گذاشتن. شاید فقط همون رخت خوابایی که ما روش خوابیده بودیم و فرش زیرمون تو خونه مونده بود. همه رو بار ماشین کردیم و راه افتادیم. مامان منو تو بغلش گرفته بود. پرسیدم مامان پس بابا کجاست؟ من یعنی دیگه بابا ندارم؟ مامان بابای عذرا مرد؟ بابای من رفت باباش بشه؟ یعنی دیگه بابام نمیاد؟ وقتی این حرفا رو زدم مامانم که شب قبل تا صبح گریه کرده بود و دیگه چشاش از هم باز نمیشد و نای گریه کردن نداشت گفت نه عزیزم، از امروز فکر کن بابای تو بوده که تصادف کرده و مرده، دیگه نمیاد پیشتون. رفتیم تا اون سر شهر یه خونه گرفتیم. منم که بچه بودم و از مرگ هیچی نمیفهمیدم. اصلا برام سوال نشد که چرا خواهی سپاری برا بابام نگرفتیم. شاید مامانم تو اون لحظه بهترین جواب ممکن رو بهم داده بود. آخه برا بابام همون شب تو دل و قلبش یه قبر کند، اونم همونجا دفن کرد. زنمون حدود 20 سالی از بابام کوچیک‌تر بود. یه زن جوون و شاداب که شاید خیلی بهتر و بیشتر از مامانم میتونست جوابگوی نیازهای بابای هوسبازم باشه. همه میدونستن که بابام نه به خاطر غیرت و جمع جور کردن ناموس برادرش، بلکه به خاطر خواسته های خودش بود که رفت سراغ زنمون. زندگی ما خیلی سخت پیش میرفت. مامانم یه خونه رهن کرده بود و باید هر ماه یه مقدارم اجاره میداد، ولی هیچ راه درآمدی نداشتیم. مامانم مجبور بود آستین بالا بزنه و زندگیمون رو جمع جور کنه. به خاطر همین مشغول به کار شد و هر روز به خاطر یه لقمه نون حلال که به بچه هاش بده تا از آب و گل درشون بیاره حسابی زحمت میکشید و کار میکرد که شاید بعد از سالها ما به جایی برسیم و خستگی این زندگی تلخ و بی ثمر رو
از تنش در بیاریم. خفت و خاریایی رو مامانم به جون خرید که هیچ زنی تحملشو نداشت. مامانم حسابی کار میکرد و جون میکرد، ولی هیچ وقت نذاشت بچه‌هاش چیزی کم داشته باشن که به زندگی بچه‌های دیگه حسادت کنن و کمبودی تو زندگیشون احساس کنن. برادر و خواهرم که اون زمان نوجوانای 17-18 ساله بودن، یکم که بزرگتر شدن، اونام میرفتن کنار مامانم کار میکردن. بعد از سالها سختی کشیدن و بیپولی، حالا دیگه تقریبا یه زندگی عادی برامون فراهم شد. هممون که یکم بزرگتر می شدیم و از آب و گل در می اومدیم، هیچ کاری رو آن نمی دونستیم و فقط به هر دری می زدیم که کمک خرج خونه و مخصوصا مادرم باشیم. وقتی منم بزرگتر شدم و به حدی رسیدم که بتونم کار کنم، برعکس بقیه خواهر و برادرام به هم اجازه ندادن کار کنن و گفتن ما همه کار میکنیم، تو فقط درستو بخون. بالاخره یکیمون باید به یه جایی برسه. نمیخواد کار کنی، کار کردنت هیچ ارزشی نداره و فقط بچسب به درس و مدرسه. کارم برات افتخاره. ما فقط همینو ازت میخواییم و منم که دیدم حالا که نمیذارن برم کار کنم، چسبیدم به درسم و دلم میخواست به قدری درس بخونم تا شاید کاری بشم و همه‌شون رو خوشحال کنم و باعث افتخارشون بشم. تلاش‌های شبانه روزیم بعد از سالها بالاخره ثمر داد و دانشگاه قبول شدم. رفتم دانشگاه و حسابی چسبیدم به درسم، ولی تمام این سالها تعجب میکردم که چطور بابام حتی یه بارم به یاد بچه‌هاش نیفتاد که بیاد سری به همون بزنه. انگار واقعا خودشم باورش شده بود که بچه‌های عموم بچه‌های خودشن و ما رو فراموش کرده بود. تو تمام اون سالها هر کاری میکردم که باید بابام مثل کوه پشتم باشه، ولی نبود. مثلا روزی که دوچرخه سواری رو شروع کردم کلی ذوقشو داشتم، ولی بابام نبود. وقتی اولین روز مدرسه همه بچه‌های همسن و سالم دستشون تو دست باباشون بود و با خوشحالی بدرقشون میکردن، من تنها رفتم و بازم بابام نبود. حتی زمانی که نوشتن رو یاد گرفتم و اولین بار خودم کنار دفترم نوشتم بابا، بازم اون لحظه بابام نبود و حضورش رو تو خوشی‌هام خالی میدیدم. نمیدونم، شاید همون شب که بابا و زنمو از تو خونمون رفتن، همون لحظه هم بابام برا ما هم ما برا بابام به گفته مامانم مردیم. از زندگی خوب اون خانواده خوشبختی که قبل از اون تصادف لعنتی داشتیم هیچی دیگه باقی نمونده بود. راستشو بخواین اونقدر مامان و خواهر و برادرام جوری رفتار میکردن که بابام مرده خیلی برام عادی شده بود. باورم شده بود که بابا مرده و خودمو یتیم میدونستم. فکر میکردم از دور و بریا خبرهای زیادی به گوش مامانم میرسه که من بیخبرم. این که بعد از ازدواجشون وقتی ما از اون خونه اسباب و اساسیه‌مون رو جمع و جور کردیم و اومدیم بیرون، بابا با زنمو رفتن تو همون خونه‌ای که یه روزی سرپناه ما بود و بهترین زندگی و خوشیامون رو توش گذرونده بودیم. حالا دیگه رفته بودن و اونا اونجا زندگی میکردن. حتی به گوش مامانم رسیده بود که زنمو باردار شده و یه پسرم برای بابام به دنیا آورده. سالها گذشت. دیگه من 17 سالم شده بود. یه روز به مامانم گفتم چرا هیچ وقت منو نمیبری سر قبر بابام؟ مگه سالهاست که نمیگی بابات مرده؟ شاید من بچه بودم و چیز زیادی از اون سالها یادم نمیاد، ولی میدونم که هیچ وقت برا بابا خاک سپاری نگرفتیم. وقتی این حرفا رو به مامانم میزدم فقط مات و مبهوت نگام میکرد. وقتی که حرفام تموم شد گفت عزیزم، اون شب یادته که بابا دست زنمو گرفت و اومد تو خونه که از ازدواجشون به همون اعلام کنن و خبر بدن؟ بابا همون شب برا هممون مرد. حالا چی شد؟ بعد این همه سال دنبال قبرش میگردی؟
قبرش اینجاست. دستشو گذاشت تو قلبشو نشون داد. گفت تو قلب و ذهن منه. من همون روز تو قلبم خاکش کردم و جنازشم سالهاست پوسیده و از بین رفته. حالا مگه تو هم بعد از این همه سال فیلت یاد هندوستان کرده و میخوای سنگشو به سینه بزنی؟ تو رو هم کنار بابات همونجا خاک میکنم. مامانم با این حرفاش میخواست به هم بفهمونه که بابام زنده است، ولی من حق ندارم که در موردش حرفی بزنم و سوالی بپرسم و چیزی بدونم. البته شاید به نظر خیلی یا مسخره بیاد، ولی من واقعا تا به اون روز باورم شده بود که چون مامان گفته بابات مرده، بابا مرده و من بابا ندارم و یتیمم. اون روزا یه دوستی داشتم که با سوالایی که ازم میپرسید چشم و گوشم رو باز کرد و تردید تو دلم انداخت. تردیدی که فکر میکردم بابام زنده است. به هم میگفت آخه چطور بابات مرده که تو اصلا نمیدونی تاریخ مرگش چه روزیه، یا حتی نمیدونی کجا دفنش کردن. مامانم هر موقع من سراغی از بابام میگرفتم به قدر ناراحت و عصبی میشد که حتی نمیذاشت در موردش حرفی بزنم که نکنه بالاخره بعد از سالها دوباره پای بابام به خونمون باز بشه. به هر صورتی بود بازم سالها گذشت تا اینکه یه روز با مادرم سر حرف زدن از بابام دعوامون شد. آخه اون روزا لابلای حرفایی که بین مامان و خواهر و برادرام فهمیده بودم که بابا و زنمو دارن از هم جدا میشن. راستش دلم سالها بود که برا بابام پر میکشید و دلم میخواست هر طوری شده دوباره بابامو ببینم. همین شد که خبر دلتنگیم به گوش بابام رسیده بود و بابام هم دلش به حال من سوخته بود و بعد از سالها یادی از من کرده بود. شمارمو پیدا کرده بود و یه روز به هم زنگ زد. ناخودآگاه برای تمام اون سالها و سختی‌هایی که مامانم و هممون کشیده بودیم اشک می‌ریختم. میدونم هممون بابامو مقصر میدونستیم. واقعا هم بابام مقصر بود، ولی خب ما بچه‌ها چه گناهی کرده بودیم که مامانم این همه سال حتی از شنیدن زنده بودن بابام دریغ کرد و نذاشت که بفهمیم بابا زنده است. اون روزایی که اوایل گریه میکردم و التماسش میکردم که دلم برای بابام تنگ شده، به هم میگفت بابا دیگه مرده و باید باور کنی که بابا نداری. قصه هایی تو دلم ریختم که کسی نمیدونه. بعد از این همه سال چه رسه به بچه و اون سن و سال، ولی هیچ وقت با مامانم بحث نمی کردم و معمولا این مسائل رو تو خودم می ریختم و حلش می کردم. اون روز اولین بار بود که عصبی شده بودم و از درون شکسته بودم و ریخته بودم. همون دوستم که گاهی سوالات عجیبی ازم می کرد اون روزم حال و روزم و دید و فهمید خیلی حالم بده. به خاطر همین منو به خونه خودشون برد. کنارش درگیر کارایی شده بودم که در حد و اندازم نبود. میتونم بگم درگیر کارهای خلافی شده بودم و کارهایی رو تجربه کرده بودم که حتی باورش برای خیلی از همسن و سالان غیر ممکن بود. هر وقت که میرفتم خونش به خاطر اینکه آرومم کنه همه جور بساطی برام فراهم میکرد و منم نه نمیگفتم. اون روز حالم خیلی خراب بود. اونم به خاطر اینکه منو سرگرم کنه که حالم بهتر بشه به یه زن که کارگر جنسی بود زنگ زد. خیلی زود اومد. یه زن زیبا که سن و سالشم از ما کوچیک‌تر بود. برام اون روز خیلی تازگی داشت. جلو رفتم و همین که خواستم بغلش کنم و بهش نزدیک بشم چشمم افتاد به گردنش و جای رد سوختگی، زخمی که هیچ وقت فراموشش نکرده بودم. کسی که اون روز به گفته دوستم کارگر جنسی بود و اومده بود تا حالمو خوب کنه عذرا دخترمون بود که تو بچگی با یه ندونم کاری خواهرم اون رد سوختگی رو گردنش به وجود اومده بود. همونطور هاج و واج نگاش میکردم. ازش پرسیدم عذرا تویی؟ هنوز شک داشتم. یه مرتبه گفت تو منو از کجا میشناسی؟
وقتی که جوابمو داد تازه فهمیدم اشتباه نکردم و کسی که کنارمه دخترعمومه. وقتی که هم دیگر رو شناختیم عذرا فقط گریه میکرد و التماسم میکرد که به کسی چیزی نگم. میگفت یه ازدواج ناموفق داشته و طلاق گرفته. منم خیالشو یه جورایی راحت کردم که آدم رازنگهداری هستم و به کسی چیزی نمیگم. اصلا اگرم میخواستم حرفی بزنم باید میرفتم چی میگفتم؟ به کی میگفتم؟ خلاصه اون روز گذشت و من با دخترمون هیچ رابطه‌ای برقرار نکردم. فقط بین ما یه راز شد و اون راز تو سینه و قلب من باقی موند. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و تجربه شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین. اگر به سرگذشته و تجربه های واقعی دوستان علاقه‌مندین میتونین از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. ممنون از اینکه امروزم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. تا سرگذشت و تجربه واقعی بعد شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.